بیا جو. بیا Mastermind. بیا. کیفیت کار رو نگاه کن. لذت ببرید. خب دوستان، بعد از اتمام assistant, رنگ‌آمیزی و یک کار شیک، بریم برای سوار کردن شاسی خیلی فشرده و بسیار زیبا. از اون بزنی بده. نه همون رو بهش. الان گیره کار بگیر. اون پیتزا رو میزنی یا آخر بیشن؟ چکوشی. نه اصلا ندارش. زینه بای تو مشکل خیلی کوچیکه دوستان، انشالله که حل بشه. مرسی آقا بروز. بله. ولی دوستان اینجا قسمتیه که باید پیچ موره 8 بخوره. الان شما میتونید 10 بذارید، هیچ فرقی نداره. ما که 8 گذاشتیم.
خوبه؟ نه باید بریم جایی که نه بعد چرخ داره چرخ نصبی قابل حرکت ها باید یه سیمبول کار هرچی پیش بریم خیلی زیباتر میشه دوستان این دوتا بکنیم؟ بعد آقا روز من باید یکم تغییرشون بریم باید باز بشه اضافه اینا رو هم میتونی اصلا برش بزنی که نظام کاری جایی نباشه ما قسمت ها جلو شاید گیر بکنه با کابین اینا ولی این قسمت هیچ مشکلی این قسمت هم سیمبوکسله دوستان این قسمت قرار میگیره برای اینکه وزن میاد رو هلیکوپتر اینا این پایه ها باز نشه فقط کارش اینه همین شماره سیمبوکسل 6 جوابم میده فقط به روز باید باز کنیم کلا حلقه شو کنیم داخلی یعنی آچار 8 آچار 8 کنیم تحته آقا درست قفلا رو شما میتونید بزرگترش هم استفاده کنید برای محکمتر بودن کار ولی من با خاطر صرفا سبک سازی روی همه چی دقت کردم حتی رو پیچام ما آچارامون زیاد نرمال نیستن ولی خب دیگه سوی کنیم آقا برس وزمون نخور یه سینچین باید بخوریم دست نشتگی بیاریش همینش کنیم Då ben pesmaş çarpı ediyorsan ki ne benziyor. این امنی هستن بزار مشکلی نداره نه این تاسیش پوشه منم بله دوستان اینم از پایان کارمون خب بکشه بندی هم کار می‌کنی درسته؟ بله الان موتور ببینیم ما را بله
بچه ها هستن بیا دیگه نباش زیاد سنگین نیست. خب دوستان بریم این قسمت تمام.